وقت که میگم عصر بخیر یا سلام، یاد چی میافتم؟ دو بانو در بالای کوه به هم سلام دادن، مریم و الیسابات، و در درون یکی از اونها اتفاق عجیبی افتاد و یکی دیگه به نبوت شروع کرد. وقتی که بانوان همدیگر رو ملاقات میکنن، اون موقع اتفاقای خوبی نمیافته. اما وقتی که بانوان پر از روح القدس همدیگر رو ملاقات میکنن، مردم از روح القدس پر میشن. آمین باشه که همیشه سلامهای ما باعث برکت بشه. آمین. وقتی که به هم سلام میکنیم، چیزی در درون ما به جنبش در بیاد. امروز یک گروه از جوانان ارمنی هم اینجا هستن در بالا، گویا براشون ترجمه میشه. بهشون منم خوش آمد میدم. مجزان دیگه من خونگی شدم، خودم دارم خوش آمد میگم. واقعا امروز کلیسای آلمانی بودیم، خیلی عالی بود، خوب بود. وقتی که وارد اینجا شدم حس کردم انگار یه چیزی امروز کم بود، جا افتاده. الان وقتی که این پروانه ها رو دیدم، یاد یک داستانی افتادم که هم در مورد پروانه ها میگن هم کبوتران. یکی از نویسندگان ارمنی به نام اوانس تومانیان، ایشون یک داستانی هست، یک افسانه ای که اون رو به صورت شعر در آورده و راجب زمانی است که تیمور لنگ به ارمنستان لشکرکشی میکنه و هزاران انسان رو به اسارت میبره و از کنار اون دیر عبور میکنه. راهب اون دیر به نام کاهن اوهان یا کشیش اوهان به او برخورد میکنه، میگه اینها رو کجا میبری؟ چرا اینا رو اسیر کردی؟ میگه من یک شرطی میخوام با تو ببندم، بگذار این اسرا وارد کلیسای من بشن، هر چقدر جا داد مال من، هر چقدر که جا نشد مال تو. و بعد این اسرا یکی یکی وارد کلیسا میشن و بعد از مدتی سردار نگاه میکنه، این اسرا دارن تموم میشن، این کلیسا مگه چقدر جا داره؟ از کجا فرار میکنن؟ و بعد وقتی میره تو میبینه این کشیش زانو زده، این کشیش پیر دعا میکنه و تمام اسرایی که با اون غل و زنجیرها وارد اون دیر میشن تبدیل به کبوتر میشن و پرواز میکنن و از پنجره بیرون میرن. این یک داستان است، ولی برای ما یک پیغامی داره که کلیسا باید اون جایی باشه که مردم اگه با اسارت وارد میشن آزاد بشن. آمین. زنجیرهای دستاشون باز بشه، کبوتران آزاد بشن و پرشکسته نشن. پس امروز هم دعا میکنیم که این آزادی برای تک تک ما بیاد. آمین. من میخوام از انجیل یوحنا باب 20 آیه 19 براتون قرائت کنم. و در شام همان روز که یک شنبه بود، هنگامی که درها بسته بود، جایی که شاگردان به سبب ترس یهود جمع بودند، ناگاه عیسی آمده در میان ایستاد و به دیشان گفت سلام بر شما باد. امروز میخوام راجع به اتاق شفا صحبت کنم، جایی که عیسی وارد میشه و با خودش شفا میاره. شاگردان در یک اتاقی محبوس بودن، میگه به سبب ترس یهود. ما هم گاهی اوقات اون اتاقای خودمون رو داریم، اتاقایی که در درون ماست و کسی از اونها خبر نداره و هیچ کس نمیتونه وارد بشه. ترسای ما رو اونجا محبوس کرده و ما حبس شدیم و نمیتونیم از اونجا بیرون بیایم. عیسی مسیح وارد هر اتاقی میشد با خودش حیات میبرد. وقتی وارد خونه یایروس شد، به جای مرگ زندگی رو اونجا برد. وقتی وارد شهر نائین شد، حیات رو با خودش برد. وقتی به خانه مریم و مرتا وارد شد، برای مرتایی که خیلی شلوغ و سرش گرم و خیلی آشفته بود، آرامش برد. برای زکا در خانش نجات برد و امروز میخواد بیاد و وارد بالاخانه ما بشه. آمین. اگه بالاخانه رو اجاره ندادیم به کسی دیگه، حتما مال او میشه و او وارد میشه. آمین. و در اینجا میبینیم که عیسی مسیح میاد و تا گم شده ها رو به اونها پس بده. شاگردان هنوز از خبرهای مختلف در ترس بودن که آیا عیسی قیام کرده یا نه، و اطمینانشون رو از دست داده بودن، امنیتشون رو از دست داده بودن، خیلی چیزها رو گم کرده بودن. و عیسی مسیح میاد در اون اتاق شفا
که ما را شفا بده و گمشده های ما را به ما برگردونه. آمین. در یوحنا 10 میخوانیم که دشمن میاد تا چیکار کنه؟ بدزده، بکشه و هلاک کنه، نه؟ اما من آمدم تا ایشان حیات بیابند و آن را به وفور یا زیادتر حاصل کنند. دزد میاد بدزده، بکشه و هلاک کنه، از بین ببره. اما عیسی مسیح امروز میاد تا گمشده های ما را به ما پس بده. سالها پیش این داستان رو خیلی تعریف کردم که در یک اردوی تابستانی در دونبوسکو بودیم، در نزدیک شهر محمود آباد، اردوی کاتولیکا، و من مسئول اردوها بودم. با برادران به شنا رفتیم، من زود برگشتم که ترتیبات آشپزخونه اینا، همه تدارکات اردو بر عهده من بود. پیراهنم روی دستم بود و چون عجله داشتم از به اصطلاح اون جیب بغل پیراهنم یک چند تا سکه افتاد روی زمین. سکه ها چندان ارزشی نداشت، شاید یک بیسکویت یا یک آدامس میشد، ولی بالاخره صدای سکه بود دیگه. اگه میخواد کسی حواسشو حتما به طرف شما جلب بشه، سکه چیزی بندازید زمین بالاخره نگاه میکنه. من ناخودآگاه وقتی صدای اون پولا اومد، اونجا ماسه‌ای بود، کلی به اصطلاح خار و خس و این چیزا بود، و من خم شدم و تا اون سکه ها رو جمع کنم. من عادت ندارم بگم خدا گفت خدا گفت، خیلی مواظبم که اینو خیلی استفاده نکنم، ولی در اون لحظه میتونم بگم یک صدایی با من صحبت کرد و صحبت از این قرار بود: تو خیلی چیزا رو گم کردی در زندگی روحانیت، اینجور که زانو زدی داری دنبال این پولا میگردی، اونجور در حضور من زانو نمیزنی که گم شده هاتو پیدا کنی. و من در همون حین به یاد گم شده هام افتادم. بعد فکر کردم پول چه ارزشی داره؟ من نشستم دارم جمعش میکنم، هم کارم دیر میشه، هم هوا تاریکم، نمیدونید رو زمین چه موجوداتی هستن. و همونجا خیلی آروم پا شدم و فکر کردم خدایا من چقدر چیزها گم کردم. بعدا دیدم من دعامو گم کرده بودم، من کلام رو گم کرده بودم، من حضور خدا رو گم کرده بودم. داشتم خدمت میکردم اما خیلی چیزها رو گم کرده بودم. مقداری از پولها رو زمین گذاشتم، مقداری رو جمع کردم، قدم ها آرومتر شد، متفکرانه رفتم. اصلا فکر کنم اون شب شامم نخوردم و همش فکر میکردم خدایا من میخوام گم شده هامو باز پس بگیرم. شما وقتی که دست میگذارید به جیب بغلتون یا پشت شلوار و میبینید کیف پولتون نیست، چه حالی میشید؟ دلتون میریزه، نه؟ اصلا آدم ممکنه سکته کنه اون موقع، به خاطر اینکه کیف پولش نیست، کردیت کارتاش نیست یا چیزای از این قبیل. اما وقتی دست رو دلتون میذارید و میبینید که ایمانتون گم شده، دست رو دلتون میذارید و میبینید که چیزای روحانی گم کردید، آیا اونجوری هول میکنیم؟ بیایید امروز واقعا هول کنیم، بیایید امروز نگران باشیم که خدایا من ممکنه خیلی چیزا به دست آوردم اما خیلی چیزا رو از دست دادم. عیسی مسیح میاد وارد این اتاق میشه که من اسمشو گذاشتم اتاق شفا، و چیزهایی رو به شاگردان پس میده، شاگردانی که خیلی چیزها رو گم کرده بودن. و ببینیم که چه اتفاقی اونجا میفته و چه پیغامی برای تک تک ما هست امروز که بتونیم گم شده هامونو پس بگیریم. آمین. آماده اید که گم شده هامونو پس بگیریم؟ در شب شام یک شنبه میگه شاگردان به سبب ترس یهود جمع بودن، ناگه عیسی آمد و در میان ایشان ایستاد. میده اولین گمشده‌ای که شاگردان داشتن اصلا خود عیسی مسیح بود. ما گاهی وقت میریم از کلیسا به کلیسا، از شبان به شبان میریم، از کتاب به کتاب، از سایت به سایت، و دنبال یک چیزی داریم میگردیم و نمیدونیم دنبال چی داریم میگردیم. عیسی آمد و در میان اونها ایستاد، چون اونها چند روز بود که عیسی رو گم کرده بودن. و ما گاهی اوقات تو زندگیمون اتفاق میافته که ما خدا رو گم میکنیم و میایم میریم و با مردم شاید درگیر میشیم، تو خونه درگیر میشیم. مشکل کجاست؟ مشکل اینه که عیسی تو زندگی ما گم شده. در انجیل لوقا باب 2 وقت که عیسی مسیح هنوز 12 بیشتر نداره، با والدینش به اورشلیم میره و در اونجا
والدینش رو گم میکنن. سه روز عیسی رو گم میکنن و بعد میرن و او رو در معبد پیدا میکنن. خیلی اوقات تو زندگی ما اتفاق میفته که ما اصلا او رو گم میکنیم. هست بعضیا میگن خودم رو گم کردم، نمیدونم چی کار میکنم، ولی گم شده واقعی در واقع خود خداونده که ما رو گم میکنیم. سالا پیش در یک جمعی در یک کلیسای دعا میکردیم و در اون کلیسا مردم میومدن جلو و من از هیچکی نمیپرسیدم چی میخوای. خیلی روح واقعا پرقدرتی ریخته بود اونجا، مردم لمس میشدن، گریه میکردن. و بعد یک دختر جوانی، یک خانم جوانی اومد به اسم هرمینه، چون اسمشو میگم چون ازش اجازه گرفتم این داستانو تعریف کنم، و ایشون دکتر بود و اومد جلو و گفت با لبخند خنده گفت برای منم دعا کنید. بعد یه چیزی تو دلم اومد، گفتم هرمینه چی میخوای؟ ببین خداوند وقتی که سلیمان دعا میکرد گفت در خواب ظاهر شد، گفت چه چیزی میخوای؟ سلیمان گفت حکمت میخوام. حالا اگه مسیح اینجا بیسته بگه دخترم چی میخوای؟ تو ازش چی میخوای؟ یکم فکر کرد اینجوری با لبخند، بعد گفت نمیدونم شاید حکمت. بعد یکم فکر کرد، بعد یه بغضش گرفت و گفت خودم هم نمیدونم چی میخوام، گیجم، اصلا نمیدونم. بعد شروع کرد گریه کردن. در که ایشون گریه میکرد برای من یک چیزی باز شد و بهش گفتم ببین دخترم، تو مثل مریم و یوسف هستی. من فکر کنم مشکل تو اینه که تو عیسی رو گم کردی. وقتی گفتم عیسی رو گم کردی، گریه شدیدتر شد و داری توی کلیساها، توی نمیدونم اون موقع ویدیو کاست ها بود، توی ویدیوها این چیزا داری دنبال اون میگردی، تو عیسی رو گم کردی. گریه او بیشتر شده بود و داشت زار زار گریه میکرد و بعد با هم دعا کردیم، با هم دعا کردیم و که او دوباره بتونه با خداوند رابطه تازه ایجاد کنه. او گریه کرد و بعد خندش شروع شد، بعد خوشحالی شروع شد و در آخر گفت مرسی، ممنونم، من دست عیسی رو گرفتم و هیچ وقت دیگه او رو رها نخواهم کرد، دیگه او رو گم نخواهم کرد. و هر وقت که منو میبینه شاید چند سال یک بار میگه من دستش رو هنوز گرفتم. عزیزان، ما گاهی اوقات فکر میکنیم من دارم دنبال یک کلیسای خوب میگردم، دنبال یک کشیش خوب میگردم، همه خوبن، همه عالی هستن، ولی چیزی که ما احتیاج داریم خود عیسی مسیح، آمین، او را گم نکنیم، او را از دست ندیم، حضور او را گم نکنیم. پس بخواهیم که خداوند این گم شده های ما را به ما پس بده. و عیسی مسیح در حضور شاگردان ایستاد. عیسی مسیح از دیوارها رد شد. دیوارهایی هست که دور ما هست، شاید دیوارهای رنجشه، شاید دیوارهای ترسه، انسان ها نمیتونن عبور کنن. بعضیا چنان در ترسا و کنترولا هستن که اجازه نمیدن کسی بهشون نزدیک میشه. سوال میکنه میگه حالتون چطوری؟ میگه مگه شما دکترین که میپرسین؟ نمیذاره هیچ شبان هیچ خادمی بهش نزدیک بشه. اما خدا رو شکر میکنم که عیسی مسیح احتیاج به این نداره، او دیوارها رو رد میکنه، تمام مانعها رو رد میکنه و امروز اجازه بده که او وارد اون اتاق تو بشه، تو رو به اون اتاق شفا ببره و باعث شفای تو بشه و دعوت کنه عیسی مسیح امروز بیا به اتاق قلب من، امروز بیا به اتاق خانوادگی من، بیا و ما را شفا بده، ما احتیاج به حضور تو داریم. سالا پیش در یک جایی بودیم که مادر شوهر، مادر زن و زوج جوان در یک جا با هم بودن، حتما اونجا بهشت نبود ولی جمع شده بودن برای یک درگیری بزرگ. فقط یک چیزی خداوند در قلبم گذاشت، اینها را دعوت به حضور خدا کن، چون مردم دوست دارن دادگاه بشه. حالا تو بگو من هیچ چیزای شبانی رو اینجوری حل نمی کنم، چون میدونم یک پادشاه دارم که پادشاه وارانه همه چی رو حل میکنه. و بعد به اونا گفتم بیایید دعا کنیم.
شروع کردیم. اینا هی منتظرن دعا تمام بشه، دعوا شروع بشه، ولی خب من اجازه نمیدادم. همینجوری دعا ادامه پیدا کرد، دعا ادامه پیدا کرد. یکی از اینا با گریه شروع کرد دعا کردن، دومی با گریه، بعد رفتن همدیگر رو بغل کردن، بعد آشتی کردن. بعد روز بعد مادر زنه، یعنی این اتفاق میفته حتما، گفت خدای من شاهانه همه چیز رو حل کرد. وقتی حضور عیسی مسیح هست همه چیز شاهانه حل میشه. زوجی بودن که باور کنید چشما بود، همه با اینا کلنجار میرفتن و نمیشد کمکشون کرد سر یک اختلاف بچگانه. یک شب وقتی پیش من اومدم، من گفتم پس یه دعا با هم بکنیم. اینا میترسدن که دعا بشه، میدونستن یه اتفاقی میفته. و در این دعا من دست گذاشتم، هر دو رو بغل کردم و وقتی دعا ادامه داشت اینا رو هل دادم طرف هم دیگه و یه ها اینا هم دیگه رو بغل کردن، چنان گریه کردن، چنان نظار عشق و محبت کردن، چون حضور مسیح شفا میده. آمین. این شاگردان چیزی رو که گم کرده بودن حضور عیسی مسیح بود. و قبل از اینکه او رو پیدا کنید، چیزی دنبال چیز دیگه ای نگردید. ما گاهی اوقات یک چیز دیگه ای گم کردیم، یک چیز دیگه ای رو میخواییم پیدا کنیم. داستان قدیمی است، میگن مولا اومده بود تو کوچه زیر نور چراغ خیابون داشت دنبال یه چیزی میگشت. گفتن دنبال چی میگردی؟ گفت انگشتریم گم شده. گفت کجا؟ گفت تو خونه. گفت چرا اینجا میگردی؟ گفت اینجا روشنه. ما یه جای دیگه گم کردیم، داریم یه جای دیگه دنبالش میگردیم. پس اون گم شده واقعی شاگردان حضور عیسی مسیح بود. آمین. و یک چیز دیگه ای که اون عیسی میاد و تمام این گم شده ها رو در این اتاق شفا به اونها پس میده. و عیسی آمد در میان ایشان استاد و گفت، و این گفت چندین بار اینجا تکرار میشه. یکی از چیزهایی که در زندگی ایماندار گم میشه کلام خداست، صدای خداست. اون روز عرض کردم ما وقتی میگیم صدای خدا، همش فکر کنی یک صدای آسمانی باید ما رو صدا کنه، رافی اینجور. نه، این کلام خدا صدای خداست. آمین. خیلی راه‌های دیگه هست، روح القدس هست، ترجمه زبان ها هست، نبوت هست، اما اونها گم کرده بودن کلام خدا رو. در باب 22 دوم پادشاهان در زمان یوشیا میخوانیم که شافان کاتب وقتی میرن و معبد رو جستجو میکنن، میان میگن ما یک کتاب شریعت پیدا کردیم. و جالبه وقتی اون کتاب رو میخونن پادشاه گریه میکنه. کتاب شریعت در خانه خدا گم شده بود. خب ما همه اینترنتی شدیم دیگه، دیدید من این آیفون بنده هستم، دیدید چرا همش کاغذ و قلم، من دارم همه چیزم، ولی نمیدونم یه جور من نوشتن و کاغذ و چیزو دوست دارم. به هر حال این کلام تو زندگی خیلی همون گم میشه. سالا پیش در یک کشوری بودم و داشتم از خونه میومدم بیرون، جور ساکمو برداشتم انداختم رو دوشم، دیدم خیلی سنگینه. بعد ساکمو باز کردم، گفتم یکم سبکش کنم و در آوردم کتاب مقدس رو گذاشتم پایین. و همون موقع یه نفر همیشه هست که با ما حرف میزنه گفت از اون سنگین تر چیزی نبود بذاری پایین. بعد شروع کردم فکر کردم، گفتم خداوندا ما همیشه زندگیمون رو از تو سبک میکنیم. تو این همه جسم و مخصوصا تو کیف خانوما 4-5 کیلو مواد دیگه هست، از قبیل مواد منفجره، آرایشی، همه جور و خیلی دفترهای قدیمی، کتابهای قدیمی، سماور، نمیدونم اوتو، همه چی. ولی وقتی میخوان کیف رو سبک کنن، از کتاب مقدس ممکنه سبک کنیم، خیلی سنگینه. و بعد همونجور یادم اومد که ما خیلی اوقات زندگیمون از چیزهای روحانی سبک میکنیم. در زمان داوود قصر رو از او سبک کردن، یوسف و برادرانش خانواده رو از یوسف سبک کردن، هرچی خوب بود سنگینی میکرد. یونس در کشتی بود، کشتی رو از یونس سبک کردن. ما اگه مشکلات مالی داریم میدونی چی کار میکنیم؟ از بستنیمون، از پیتزامون، از همبرگرمون، از کینگ برگرمون، از چیزهای دیگه کم نمیکنیم، از دهیه کم میکنیم که حالا یه چند ماهی دهیه ندیم. اما نمیخوام منحرف بشیم، میخوام راجع به خود کتاب مقدس بگم. کلام خدا کجای زندگی شماست؟ آیا اونو گم کردید؟ سالا پیش یک آقایی میره
در خونه شون یک یادداشتی روی میزه، نگاه میکنه میبینه سلام من دلم برات خیلی تنگ شده، مدت هاست منتظرم که بیای و به من نگاه کنی. ابتدا فکر کنه راجب همسرشه، بعد کمی میخونه نوشته مدت هاست رو من هیچ نگاهی نمیندازی، تمام برگای من خاک گرفته، منتظرم بیای منو باز کنی و بخونی، اصلا به من توجه نداری، من دلم برات خیلی تنگ شده. زیرش امضا کتاب مقدس تو. البته اینو همسرش نوشته بود. اگه شما کتاب مقدستون رو گم کنین کی پیداش میکنین؟ ما خیلی دوست داریم آماده بیایم اینجا یکی دعا کنه کلام نبوت به ما بگه، یک موعظه‌ای بشنویم، یک دکمه‌ای بزنیم از یک جایی، اما از آن چیزی که است اون چه که من برای شما بیان میکنم افتخار میکنم که از کتاب مقدس یاد میگیرم، از هیچ جایی این موعظه رو بر نمیدارم، از روح القدس و از کتاب مقدس، و شما رو هم تشویق میکنم کلامتون رو پیدا کنید، اون رو بخونید و خیلی چیزا در زندگی شما عوض میشه. وقتی اون کتاب مقدس، وقتی اون کتاب شریعت در معبد پیدا شد و خوندن، پادشاه میگه گریه کرد و لباساشو درید، لباسای شاهانش رو درید وقتی کلام خدا رو شنید. وقتی کلام خدا رو ما بشنویم خیلی چیزا در ما چاک زده میشه و باز میشه. آمین. و ما احتیاج داریم این کلام گم شده رو. عیسی وارد شد و گفت و اون کلام گم شده پیدا شد. پس توی زندگیمون اینم گم شده ایه که باید در اتاق شفا پیدا بشه. ما باید بتونیم صدای خدا رو داشته باشیم تو زندگیمون و این کلام اولین صدای خداست و بعد چیزهای دیگه. و عیسی مسیح اومد و شاگردان چند روزی بود مشتاق اون کلام بودن، چون کلامیه که واقعا میآفرینه، کلامیه که زنده میکنه، کلامی که مقتدر و برنده تر از هر شمشیر دودمه و ما احتیاج داریم، این گم شده ماست. اما عیسی مسیح اولین چیزی که به شاگردان میگه چیه؟ این سومین گم شده است یا شاید از یه لحاظ اولینش باشه، چون عیسی مسیح وقتی که اونها رو میبینه در میان ایشان استاد، حضورش رو پیدا کردن، کلامش رو پیدا کردن و گفت سلام بر شما باد، یا به قولی در ترجمه های دیگه میگه سلامتی، همون شالومه، اون آرامش بر شما باد. ما اینقدر به هم سلام میکنیم یادمون میره که سلام سلامتیه، چون شده مثل یک حرف. مثلا ما وقتی میگیم خدا حافظ، حتما منظور این نیست که دوست عزیز خدا حافظ تو باشه، شده مثل یک مثلا خداحافظ، گودبای، اغوا، یه چیزی اینجوری شده و برای ما معنی خودش رو از دست داده. اما یکی از چیزایی که شاگردان گم کرده بودند و خیلی از ماها گم میکنیم آرامش ماست. اجازه بدید اون وارد اون اتاق شفا بشه و اون آرامش رو به شما عطا کنه. دنیایی که توش زندگی میکنیم آرامش ما رو میگیره، ما آرامشمون رو از دست میدیم و نمیتونیم آروم زندگی کنیم. شب وقت که میخوابیم با هزار جنگ و دعوا و فکر خوابمون میبره، صبح که با میشیم باز با همون جنگ و دعوا. یکی از چیزهایی که شریر از ما میدزده ازن آرامش ماست. اگه شریر آرامش ایماندار رو بدزده، قدوسیتش رو میدزده. اگه قدوسیتش رو بدزده، زندگی پاکش رو میدزده و بعد نجاتش رو میدزده. و اون همه جور میخواد آرامش ما رو بدزده. در همین شبها دیدم که خیلی ها چطور اون آرامش گم شده رو پیدا کردن. عیسی آرامی دلهای ماست. آمین. او سرور سلامتیه. ما ممکنه جنگ و دعواهایی داشته باشیم ولی به فکر خدمت باشیم. ما ممکنه درونمون نارام و طوفانی باشه، همش دعواست، همش توی فکرمون یک طوفانی هست، یک آتش فشانی هست، هی داره صدا میکنه، هی دود، بعضی هی از کلهشون دود بلند میشه، دید همش دعوا دارن با هم دیگه یا با دیگران، به خاطر اینکه اون آرامش رفته از اونجا، آرامی از دل آدمیان رفته. در یوئیل باب یک گویه آیه 11-12 هست که میگه که انارها خشک شده، انجیرها خشک شده، موها چون آرامی از دل آدمیان، شادی و آرامی رخت بسته. وقتی آرامش از زندگی ما میره، شیطان راهی پیدا میکنه که وارد بشه. همونطور که روز اول عرض کردم، در سال یوبیل که هر 50 سال یه بار اتفاق میافتاد و
اسرا آزاد میشدن، زمینها بازگردانده میشد، قرضها بخشیده میشد، غلامان آزاد میشدن. اما یکی از کارهایی که اونجا میشد میدونید چی بود؟ زمین استراحت میکرد. اون زمین دیگه ای کنده نمیشد، سنگاش بیرون نمیومد، چوب زده نمیشد. و ما اینو احتیاج داریم. خداوندا من دلم احتیاج به آرامش داره. مسیح دعوت کرد بیایید نزد من ای تمام زحمت کشان و گرانباران، من به شما آرامش میدم، یوغ مرا بر خود گیرید. در واقع میگه بیایید زیر یوغ من. یک دو گاو رو که با هم زیر یک یوغ میبردن، اگه اون یکی خیلی چموش بود، اون گاوی که به اصطلاح قدیمی تر بود اون رو آرومش میکرد. حالا مسیح میگه بیایید زیر این یوغ خفیف من، با من همراه بشید، یکم با من دوستی کنید، یکم با من قدم بزنید، مثل من میشید. ما گاهی اوقات وقتی میبینیم یه نفر خیلی قاطیه، میگیم ببین یکم با این برادر بگرد، این یکم آرومه، حالت خوب میشه، باش بری. بعد از مدتی میبینیم اون آرومه هم یکم رم کرده، ولی مشکلی نیست، خیلی اوقات اون یکی پیروز میشه. پس ما میتونیم تأثیر بذاریم، اما وقتی با عیسی همیوغ میشیم همه چی عوض میشه. به دلهامون نگاه کنیم، آرامشمونو کسی میبره؟ آیا برده کسی آرامشمونو؟ نارامی داریم؟ وقتی پول به دست میاریم آروم میشیم؟ یا یک آرامشی داریم که ربطی به پول، ربطی به خونه، ربطی به امکانات نداره؟ مسیح اومد در اون اتاق و گفت سلامتی بر شما باد، و این رو دو بار میگه، آرامش منو به شما میدم. او وقت که وارد کشتی طوفان زده شد باز به اونها آرامش داد. و اون چیزی که ما احتیاج داریم، اون روز عرض کردم در امثال سلیمان باب 14:30، دل آرام حیات بدن است. خیلی از مرضها، خیلی از زخم معده ها، دیابت ها، نمیدونم سرطان ها، چی نشد میگه، از اون استرس و از اون نارامی و از اون جنگا و دعواها که تو زندگی ماست، از اون هرسایی که میزنیم و برای شاید مقداری پول یا امکانات یا چیزهای دیگه ممکنه دیگران رو محکوم کنیم. اما آرامش خداوند موفق تمامی عقل است. آمین. کلام خدا در مورد این آرامش صحبت میکنه، آرامشی که فوق از تمامی عقل، آرامش مسیح که شما را از اون درگیری ها آزاد کنه. خداوند ما امروز میخوایم وارد اتاق ما بشی، وارد اتاق دل من بشی، و میخوام اون کلمه شالوم و سلامتی رو من بشنوم. من میخوام در اون آرامش تو قرار بگیرم که هیچ کس اون رو از من نگیره. آمین. هیچ کس نتونه منو به ناآرامی و جنگ و دعوا بکشه. باور کنید خیلی از مرضها، خیلی از بیماری‌ها اصلا از همونجاست. شما آروم بشید دل دردتون خوب میشه، آروم بشیم سر دردمون خوب میشه، آروم بشیم زخم معده‌مون خوب میشه. من سالا پیش گلو دردایی داشتم پیش یک دکتر گوش حلق و بینی، شاید یه 27-28 سال پیش. بعد این دکتر گفت این مال اعصابتونه. منم اون موقع هم ازدواج کردم، کلیسا خدمت میام، تو مدرسه درس میدادم، هم دانشکده میخوندم، چیزای زبان و خیلی چیزای دیگه و حس کردم. بعد این دکتر که به من گفت شما این چیزای عصبیه، چون هرچی دارو میدم اصلا خیلی به من برخورد. گفتم این به من ایماندار بگه تو اعصابت مشکل داره؟ اصلا اعصاب خودش مشکل داره. خیلی عصبانی شدم، ولی رفتم در حضور خدا، استراحت کردم و تمام اون دردا رفت. یک تجربه خیلی زیبایی برای من شد. چیزایی رو بر شما تحمیل کردن، چیزایی رو از شما بردن، شما رو رنجوندن. و اون کلیده که اون روز گفتم، وقتی ما میبخشیم آرامش خدا به زندگی ما میاد. عیسی مسیح اومد تا اون نارامی شاگردان رو آروم کنه و به اونها بگه که من زنده‌ام و امروز هم میخواد شما رو آروم کنه. پس میخوام لحظاتی دعا کنیم عزیزان، لحظاتی دعا کنیم و اجازه بدیم آرامش خدا به قلب ما بیاد. اگه اون آرامشت رو شخصی به هم میزنه او رو ببخش.
اگه چیزی هست که اون ادعا باعث میشه اون رو فراموش کن. آرامش تو از همه چیز با ارزش تره. خداوندا من اون آرامش تو را میخوام و دعا میکنم که فرزندان تو که اینجا نشستن از اون آرامش پر بشن. آرامش حضور تو، آرامش کلام تو. و خداوندا میخوام دل آرام، دلی که در آن پر از حیات زندگی به ما بدی. ما احتیاج به این آرامی داریم. شکرت خداوند عزیز، شکرت ای خداوند. هللویا. ابر آرامش تو اینجا رو پر کنه. من دعوت میکنم از آن اگه در دلتون دعوایی هست، جنگی هست، اونو الان خاتمه بدید. آرامش خداوند رو دعوت کنید به وجودتون. ارزشش رو نداره. بگید خداوند من احتیاج به اون آرامش الهی تو دارم. متشکرم خداوند. آمین. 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 پس آرامش خداوند بر همه ما باد. آمین. و ببینیم دیگه در این اتاق شفا چه اتفاق. چون این را گفت دستا و پهلوی خود را به ایشان نشان داد و شاگردان چون خداوند را دیدند شاد گشتند. یکی دیگه چیزهایی که ما گاهی اوقات گم میکنیم زنده بودن عیسی مسیح. دستا و پهلوش نشانه کاریه که برای ما انجام داده. اگه ما برای کسی دعا میکنیم و شفا میابه چون عیسی مسیح خونش رو برای ما ریخته. پهلوی او در واقع قلب اوست که نیزه فرو کردن و خون او ریخت. دستای او برای من و تو میخکوب شد تا با اون دستا ما رو محبت کنه. و عیسی مسیح در واقع اینو نشون میده که به اونا بگه که من زنده هستم. آمین. ما گاهی اوقات یک عیسی شفا دهنده رو میبینیم، یک عیسی رو میبینیم که یک چیزی ازش میخواییم، به اصطلاح التماس دعا داریم، یک چیزی رو برای ما برآورده میکنه. اما او میاد به شاگردان میگه شما اون عیسای استاد رو گم نکردید، شما اون عیسای شفا دهنده رو گم نکردید، شما عیسای خداوند رو گم کردید که از مرده ها زنده شده و زنده است. من احتیاج دارم بدونم، مثل ایوب بگم میدانم که ولی من زنده است و یک روز او را خواهم دید. آمین. و میدانم که خداوند من زنده است. و دستا و پاهای زخمی اون اینو میگه که او خونش رو ریخته، در واقع اون ارزش کفاره رو گم کرده بودن و الان عیسی مسیح داره اون رو نشون میده. وقتی عیسی مسیح به آسمان میرفت به شاگردان یک چیزی گفت، تمامی قدرت در آسمان و زمین به من داده شده است. میتونیم بگیم خداوند من ایمان دارم که تمامی قدرت در آسمان و زمین به تو داده شده است و اگه روح تو در من ساکنه منم صاحب قدرت هستم، نه به اندازه تو اما قسمتی از تو. و اون زنده بودن عیسی مسیح چیز دیگه بود که اونها گم کرده، اونها عیسی زنده رو گم کرده بودن، او رو در قبر گذاشته بودن و بعد از اون او را ندیده بودن. در واقع میشه گفت ایمانشون رو گم کرده بودن. اما یک چیز دیگه که اینجا اتفاق میفته، یکی دیگه از گم شده هایی که اونها احتیاج داشتن، میگه و اونها شاد گشتن. اینم مثل همون آرامشه. در واقع اونها چند روزی بود شاد نبودن، اونها شادیشون رو از دست داده بودن، اونها شادیشون رو گم کرده بودن. خیلی اتفاق میفته که ماها شادیمون رو گم میکنیم، نه؟ اون خواهری که گفتم دخترش رو در زلزله از دست داده بود، در روزی که آماده شفا میشد گفت که یک چیزی شادی منو دزدید. دیروز در مورد اسحاق و اسماعیل صحبت کردیم که یک چیزی مزاحم شادی او شد. خب بعضیا چهره خیلی همیشه لبخند است، نه؟ همه چیزشون لبخند، سلام ولی شادی نیست. بعضی هم چهرهشون گفتم خیلی جدیه، مراسم تدفین همونه، عروسی همونه، جشن تولد همونه، نمیدونین شاده یا غمگین، اصلا از چهرهش معلوم نیست.
قیافه من یه جوری خیلی شناسنامه‌ایه، یک کم خسته باشم میگه بردار رفیع چیزی ناراحتی؟ نه بابا بی خود کردم، اشتباه کردم، یکم خسته شدم. بعضی چرا خیلی زود معلوم میشه، فکر کنم خواهر نسرینم اینجوریه. بعضی همون مثلا چرای سفید یکم اینجوریه. ولی به هر حال هر جور که هستیم، منم اتفاق میافته که شادیمو گم میکنم. نمیدونستید؟ ما سوپرمن نیستیم. ما هم گم میکنیم، همه هم شادیمونو گم میکنیم. یادم سالها پیش یک چیزی حاضر کرده بودم، باز یک جزوه نوشتنی بود، ایران بودیم، بعد بردم پیش بردار قازاروس، میشناسن خیلی ها، و گفتم ببین اینو این کار کردم، این کار کردم، اون کار کردم. بعد ایشون به چهره من نگاه کرد، گفت رافی شادی نجات تو چهرت نیست. خیلی حالمو گرفت، ولی درست میگفت. من قشنگ این پوشه رو بستم، دنده عقب رفتم، درست میگفت. سه ماه از همه خدمات رفتم کنار و گفتم خداوند خادم تو درست میگه، من باید شادیمو برگردونم. آمین. خب اتفاقاتی تو زندگی ما میفته، عزیزی رو از دست میدیم، خواه نخواه. امروز تو کلیسای آلمانی برای یک، تو اونجا داره کم کم تبدیل به کلیسای فارسی میشه، یک زوجی بودن، خانم و آقایی که پسر 23 سالشون فوت کرده بود به طرز بعدی و خیلی سخت بود. نه این شادی ما رو میبره. ما در کلیسامون سال یک بار دو بار برای اینجور افراد جلسات مخصوص داریم. ورز کردم کتابم در بیاد، اول اینجا میفرستم برای تسلی سوگواران، چون چیز خیلی مهمیه. و گاهی اوقات اتفاقات خیلی عجیبی میفته و شادی انسانها تبدیل به غم میشه. اما خیلی اوقات اتفاقات اونقدر نیستن، یکی شادی ما رو میدزده و ما احتیاج داریم اون شادی رو برگردانیم، شادی که از درون ما میجوشه. خواهری بود سالها پیش که بهش گفته بودن توی جنریشن شما اون نرو شادی قطع اصلا، چون قیافاش خیلی جور جدی بود، چشماش 3 در 4 اصلا خیلی طرزه. ولی یک روز وقتی برایشون دعا میکردیم، یک خنده گرفتیشان رو، گفت من بعد از ماها خندیدم. یک عزیز دیگه بود که همسرش رو از دست داده بود، وقتی اون شادی خدا به دلش اومد گفت من 1 سال لبخند نزده بودم و امروز اولین لبخند رو زدم. ما خیلی اوقات شادیمون رو از دست میدیم، شاید در خونه یک جدایی، طلاقی انجام میشه. معمولا بچه های طلاق بچه های گرفته ای هن. یک عزیزی بود که همیشه یک قیافه عبوسی داشت و خودش هم میگفت من نمیدونم چرا قیافم اینجوریه، اصلا نمیشه قیافم گرفته است. بعد وقتی مشاوره شد و صحبت کردیم، فهمیدیم که در 11 سالگی ایشون جسد خودکشی کرده مادرش رو که از چای خونهشون میارن بیرون میبینه و از همونجا همیشه این عبوسی چهره در اون میمونه. امروز خداوند میخواد شادیهای دزدیده شده رو به ما پس بده. من شادی میکنم نه اینکه چون پولم زیاده، شادی میکنم نه اینکه بچه دار شدیم، نوه دار شدیم. من و خانومم 5 تا نوه داریم، یکی از اومدنشون شاد میشیم، یکی از رفتنشون شاد میشیم، وقتی که میان خونمون از هر دو حالت شاد میشیم، خیلی باشون کیف میکنیم. ولی یک شادی هست که مافوق نوه، مافوق نمیدونم پول، مافوق دارایی، مافوق موفقیت هاست. این اون شادی که خداوند تو اتاق منی، تو در کنار من هستی و من میخوام شادی گم شدم برگرده. افسردگی امروز خیلی به اصطلاح انتشار زیادی داره، در سطح زیادی است انواع افسردگی ها. اما وقتی روح القدس به زندگی ما میاد، اون شادی میاد. خیلی از والدین میدون برای بچه‌هاشون، سعی میکنن همه کاراشون به یه جایی میرسونن، ولی خودشون انگار غمگین میشن و اون شادیو ندارن. اون شادیو با هیچی نمیشه خرید، اون شادیه که عیسی مسیح در اتاق شفا به ما میده.
میخوام یک دعایی بکنیم برای تمام کسانی که به یه نوعی شادیشون رو از دست دادن. فکر نمیکنم چیز خیلی مخفیه این، و دعوت میکنم که اونایی که میخوان اون شادیشون رو به دست بیارن سرپا بیستن. بهتر بود میگفتم اونایی که دارن بیستن، ولی فرقی نمیکنه، برای همه ما اتفاق میفته عزیزان، برای همه ما اتفاق میفته. من نمیدونم دلیل از دست دادن شادی شما چیه، اما همونطور که مسیح اون روز وارد اون اتاق شد و وقتی که دستا و پهلوش رو نشون داد شاگردان شاد شدن، این شادی نجاته. داوود میگه شادی نجات خود را به من بازده. در واقع ما شادیمون اون موقع تکمیل میشه که میفهمیم که خداوند گناهان منو بخشیده. چه شادی بالاتر از این! وقتی یک شخص حتی بازگشت میکنه، میگه در آسمان هم شادی میشه، تنها شادی که بر زمین و آسمان همزمان میشه، در زمین و آسمان اون شادی نجات. و من خیلی عزیزانی را که تالا این شادی رو ندارن دعوت میکنم که قلبشون رو برای مسیح باز کنن. به اتاق قلب من بیا، اینجا رو تبدیل به شفاخانه کن، به قول عزیزان افغانی ما، اینجا رو تبدیل به بیمارستان شفا کن، اینجا رو واقعا عوض کن خداوندا. من میخوام اون شفا رو، آمین. من شادی نجات تو رو میخوام. عزیزانی که در اطراف این کسانی که ایستادن هستن، دستشون رو بگیرن، دست رو شونه‌هاشون بذارن، دعا کنیم با هم و بخوایم که شادی خداوند برگرده. یکی از راه‌هایی که شادی به زندگی ما برمیگرده بخشیدنه. میبینید من در هر نکته اینو میگم عزیزان، وقتی میبخشیم و رها میکنیم، یک آرامش و شادی عمیقی به زندگی ما میاد. خداوند عزیز، تو منبع شادی ما هستی، تو سرور شادمانی و سلامتی ما هستی، و من الان دعا میکنم که این واقعا رودخانه شادمانی در ما بجوشه، فرزندان تو شادی خود را به دست بیارن. اونایی که عزیزی رو از دست دادن، دعا میکنم این خداوند که شادی و تسلی تو بر قلب اونها بیاد و اون شادی رو که از دست دادن، ای خداوند امروز میخواییم برگردانده باشه. و ما به دشمن میگیم ای دشمن بر من شادی منما، زیرا اگرچه بیفتم خواهم برخاست، اگرچه در تاریکی سالک شوم خداوند نور من خواهد بود. خداوند دعا میکنم که شادی تو بر وجود ما بیاد در نام عیسی مسیح خداوند. در نام عیسی مسیح خداوند میخوام حضور او رو الان حس کنید و مخصوصا قلبتون رو باز کنید و بگید گناهان منو ببخش، تا اون شادی آسمانی تو رای خداوند من دوباره لمس کنم، برق شادی به چشمانم بیاد. هللویا، آمین، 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 شکر، آمین. امروز در مورد پایکوبی در بیابان صحبت میکردم و یک جمله یه بار نوشته بودم که شما در بیابان سرود بخوان، در خیابان حتما خواهی رقصید، مثل داوود. نه، داوود در بیابان سرود خواند، بعد در میدان شهر در حضور خدا رقصید. میدونید بیابان با سرود شروع شد، بیابان 40 ساله قوم اسرائیل با سرودم تموم شد، با سرود موسی. و وقتی که ما شروع میکنیم به پرستش خداوند، شادمانی ما میاد. میخواد در بیابان باشیم، در هر جا. خواهر عزیزی داشتیم، میگم داشتیم چون ایشون پیش خداوند رفت، بعضیا شاید بشناسن، خواهر آرمینه از اصفهان، اخیرا ایشون پیش خداوند رفت. وقتی که شوهرش تعریف میکرد که چه اتفاقی افتاده، برای من خیلی جالب بود. میگفت تا آخرین روز خیلی ها نفهمیدن که آرمینه سرطان داره. میگه اون انقدر با شادی زندگی میکرد، اون انقدر بشاش بود، همه رو برکت میداد،
طوری وانمود نمی کرد وای برام دعا کنید خیلی بدم حالم خوب نیست، می گفت اصلا می گفت دو روز قبل از فوتش در عروسی بودیم، می گفت با همه شاد خوشحال و همیشه می گفت، می گفت من از خداوند راضیم، من از خداوند شکایتی ندارم. و میگه در روز آخر همه ما را جمع کرد، برای همه ما تک تک دعا کرد و اینو با گریه شوهرش تعریف میکرد، برادر هارمیک میگفت برای تک تک ما دعا کرد و بعد ما براش دعا کردیم و ما را ترک کرد، گریه کردیم ولی یک آرامش، یک شادمانی در چهرش بود، یک چیز خاص. این شادی الهیه. آمین. من امیدوارم وقتی به پهلو دستیتون نگاه کنید بگید که قیافت کم بهتر شد. یه جمله گفتم بگید، چه ما دارید زیاد میگید الان. یه نفر میگه اگه میخواید راجع به بهشت صحبت کنید باید چهرهتون خیلی ملکوتی باشه. اگه میخواید در مورد بهشت صحبت کنید چهرهتون باید خیلی بشاش قشنگ ملکوتی بشه، ولی اگه میخواید در مورد جهنم صحبت کنید همین قیافه‌ای که دارید کافیه، لازم نیست خیلی عوض بشه. پس عزیزان دعای من اینه و آرزوی من اینه که غمگین نشید. نه یعبیس که در کتاب اول تواریخ باب 4 آیه 9 در موردش هست یک دعای زیبا میکنه. میدونید اسم من کم دارم میرم تو پرانتز، یک دعایی داره و میگه یعبیس از برادران خود شریفتر بود و مادرش او را یعبیس نام نموده بود چون او را با حزن زاییده بود. یعبیس یعنی همون حزن، غم، درد، آقا درده اینجوری بگیم، تو تمام زندگیش او را درد صدا کرده بودن و این حزن شاید همیشه تو چهرش بود. اما یک روز میگه او در حضور خدای اسرائیل فریاد برآورد، دعا کرد خداوندا ای کاش مرا برکت میدادی، من میخوام برکت بگیرم، حدود مرا وسیع میگرد، من میخوام از این ترچدگی و گوشگیری آزاد بشم، ای کاش دست تو با من بود، یعنی من میخوام اون دست تو تو زندگیم باشه. مردم میگن خدا با اینه دیده بشه، حضور تو رو ببینم، امنیت تو رو ببینم. و بعد میگه که و مرا از بلایا رها می کردی، یعنی همون آزادی، شفا و آزادی، من میخوام از این بلایا آزاد بشم. و در آخر میگه تا دیگر غمگین نشوم. آمین. تا دیگر غمگین نشوم. من دعا میکنم که اون غم، بعضیا شاید دلتنگید برای پدر و مادر، ببین اگه دلتنگید با هم دعوا نکنید، با شوهراتون خواهرات دعوا نکنید، برید یه مامان پیدا کنید. اینجا دیروز فکر کنم خیلیاتون پیدا کردید روز جمعه، برید پیشش خودشو خالی کنید، سر شوهر بیچاره خالی نکنید درداتونو. همه ما دلتنگ میشیم، همه ما دلتنگی میگیریم، اما واقعا وقتی که خداوند به زندگی ما میاد، در اون اتاق شفا میاد، شادی ما دو برابر میشه. خب خیلی خستتون نکنم، من چند نکته هم بگم و تموم کنیم. این فن ما هاست، هی میگیم که تموم کنیم حالا تموم نمیشه. میگن یه واعظی همیشه عادت داشت یه شیرینی مینداخت توی دهنش و میفهمید این شیرینیه که حل میشد میباس موعظه رو تموم کنه. یه روز هی میره این حل نمیشه، مردم دو ساعت شاکی خوابیدن دیگه، داره صداشون در میاد. بعد میره پیش خانومش، میفهمه خانومش اون روز به جای شیرینی یه دکمه انداخته تو جیب کاتش. حالا من حتما امروز دکمه نخوردم، ولی من خیلی خوشحالم برای همه شما. میدونید همیشه شما بدونید، شمایی که مخصوصا جلو میشینید، همیشه یک خادم خدا تشویق میشه از اون چهره شما، چون چهره شما نشون میده شما دارید میشنوید یا دارید میشنوید، و این فیدبک خیلی مهمه، اون دل خیلی مهمه. و من خدا رو برای شما شکر میکنم که اینطور کلام خدا رو با تشنگی میشنوید. و بعد از این شادی عیسی باز به اونا میگه سلامتی بر شما باد، و باز یک آرامش دوباره به اونا میده. بعد میگه چنان که پدر مرا فرستاد من نیز چیکار میکنم؟
شما را میفرستم. میدونید این دیگه چه گم شده ایه؟ این خدمت گم شده است، رویای گم شده است. شاگردان میدونستن که عیسی یک بار دو بار اونها رو فرستاده بود، باز می باز بفرسته، ولی به خاطر اون اتفاقات رویاشون رو از دست داده بودن. خیلی از ماها زمانی خدمت میکردیم، شاید شما جلوی اون در می ایستادید یا شاید شما اینجا می ایستادید، اما اتفاقاتی افتاد، شما شکسته شدید و اون خدمتتون از دست دادید، غرق کردید، یا شاید ناتوان شدید و اومدید گفتید من دیگه خدمت نمی کنم. عیسی مسیح در واقع الان به شاگردان میگه همونطور که پدر فرستاد، من دوباره شما را میفرستم. شما به درد بخور هستید. شاید پتروس فکر کرد هر کی من دیگه نه من اصلا به درد هیچی نمیخورم، من خیلی اصلا همچون خودم رو لو میدم و خراب میکنم همه چیو. ولی عیسی مسیح اونا رو به اونا میگه که من دوباره شما رو میفرستم، در همون لول، در همون سطحی که پدر منو فرستاد. در واقع او رویا رو به اونا پس میده. شاید شما رویای خانه سالمندان داشتید، شاید رویای اورفنیج یا خانه پرورشگاه داشتید، شاید رویای نمیدونم یک خانه امید داشتید، شاید رویاهای زیبایی داشتید، اما اون رویاهاتون هیچ وقت به اصطلاح انجام نشده. امروز خداوند میگه من رویاتو به تو پس میدم. اگر رویایی داشتید دوباره اون را در بیارید، بنویسید، دعا کنید، هیچ وقت از رویاتون خجالت نکشید. سالا پیش وقتی کلیسای ما از 15 نفر شروع کردیم، بعد خداوند خیلی برکت داد. و یادمه وقت که چند سال گذشته بود، خب خیلی حرف میزدن و اینا بردن از رو فلان کرد، هر کی تو کوچه مونده بود میومد، اما خب خانه‌ها صحبت‌های می‌شد. و بعد من چند سال گذشته یه روز گفتم خداوندا ممنونم خیلی افراد تازه میدی، ولی واقعا دیگه نمی‌خوام از مردم زخمی، چون رویای من همین بود تمام این زخمی‌ها رو جمع کنیم. مثلا زخمی کده شده بود کلیسای ما. ولی همون شب یک صدایی واقعا باز با من صحبت کرد، هیچ وقت از رویات خجالت نکش. و من به شما میگم برادر آلبرت، خواهر نسرین، هیچ وقت از رویاتون خجالت نکش. آمین. هیچ وقت رویامون رو ترک نکنیم. رویا در واقع اون دید بزرگیه که داریم و به ما هدفها میده و اون هدفها رو مشخص میکنیم. شاید رویا داشتی که بچهاتو اینجا بیاری، یک بیزنس خوب بزنی و بچهات کار کنن، با هم کار کنید، ازدواج کردید که مغازه خوبی داشته باشید. اگه اون رو از دست دادید، امروز عیسی مسیح میگه دوباره رویاتو بردار، دوباره من تو رو وارد خدمت میفرستم. اگه خدمتی رو گذاشتید کنار، شما رو تشویق میکنم. عیسی مسیح میاد تا درون شما رو شفا بده تا دوباره وارد خدمت بشید، دوباره بیستید در درگاه خداوند، دوباره بیستید اینجا و او رو خدمت کنید، دوباره پرچمهای او رو بلند کنید، دوباره دعای خودت رو بلند کنید. آمین. کیا حاضرن خدا رو خدمت کنن؟ هزاران هزاران ایرانی اینجا هستن که منتظر خدمت شما هستن. و من دعا میکنم که واقعا این رویای گم شده، خدمت گم شده دوباره نصیب همه شما، تک تک مخصوصا اونایی که اون رو از دست دادن بشه. و بعد میبینیم یک اتفاق دیگه ای میفته، یک گم شده دیگه. و چون این را گفت دمید و به ایشان گفت روح القدس را بیابید. این قسمت خیلی یکم از لحاظ الهیاتی مشکله، ولی من میتونم اینجور تفسیر کنم. اون دمید، حالا این دمید هر چی که بود، دمیدن عیسی به قول حافظ، اون نفس عیسی، اون دم عیسی واقعا بازآفرینی میکنه. در مزمور 104 آیه 31 میگن روی خود را میفرستی و ایشان آفریده میشوند. وقتی که او دمید به اونها و گفت روح القدس را بیابید، در واقع داشت مسح گم شده را به اونها میداد. میدونید مسح، وقتی صحبت از مسح میکنیم، یعنی یک پوری خاص برای خدمت خاص. میگیم این شخص وقتی میخونه حضور خدا میاد، این شخص وقتی که دعا میکنه فرق داره، وقتی که او که پیام میده فرق داره. در یک جایی میگن یک
هنرپیشه‌ای و یک کشیشی بودند در یک مجلسی و این هنرپیشه به اصطلاح به افتخار اون کشیش بلند میشه و مزمور 23 رو میخونه، دکلمه میکنه: خداوند شبان من است، محتاج به هیچ چیز نخواهم بود. و همه مردم دست میزنن. بعد کشیشه میاد عینکشو میذاره، مزمور رو باز میکنه و خیلی ساده میخونه. همه شروع میکنن اشک ریختن و بغض کردن. بعد این هنرپیشه میره میگه: آهای کشیش، هر دو همونو خوندیم، چه فرقی داشت؟ چرا برای من دست دادن، برای شما گریه کردن؟ و کشیش میگه: تو مزمور شبانو بلدی، من شبان مزمورو میشناسم. و این مسیح عزیزان، در واقع شاگردان اون پری رو از دست داده بودن. میدونید ما یه موقع ممکنه همون کاری که قبلا میکردیم داریم انجام میدیم، ولی پری نیست، بنزینمون تموم شده. ماشین همونه، مرسدسه، ولی بنزین توش نیست. حس میکنیم رفت اون مس یا کم شد. عیسی مسیح در واقع میدمه، دریافت کنید اون مس رو. آمین. اون مس گم شده رو میدونید، گم کردن خیلی بده، بدتر از اون بی تفاوتی نسبت به گم شده است، بی تفاوتی نسبت به اون چیزهایی که از دست دادیم. و امروز خداوند میخواد این مس گم شده رو به ما پس بده. آمین. شاید زمانی برای کسی دعا میکردی، اصلا از تو دعا میجوشید، دباوت میجوشید، همه چی اصلا بیرون میومد، اما یک زمانی اومد که حس کردی به خاطر اتفاقاتی که افتاد، به خاطر رنجش هایی که داشتی، انگار اون مست نیست. پس برگردیم بگیم: خداوندا به اتاق من بیا، به خانه من بیا، وجودمو واقعا به خانه شفا تبدیل کن، تا من دوباره اون مست رو بیابم. آمین. دوباره بتونم با اون زندگی کنم. و واقعا بیاید لحظه برای این مست دعا کنیم. هاللویا. ما همیشه احتیاج به تجدید مست داریم. اون مست با روح القدس در درون ماست، اون رو باید آزاد کنیم. خداوندا من دعا میکنم که این مست رو بر همه عزیزانم بفرست. امروز یک مس تازه مثل دیروز که بر ما اومد، امروزم بیاد. من میدونم تو این چند روزه خیلی هاتون پس گرفتید قله هاتون از شیطان، خیلی هاتون پس گرفتید مستتون رو. این رو ادامه بدید، نذارید کسی اون رو از شما بدزده. خداوند، دعای من اینه که مس قوی بر عزیزانم بیاد. آمین. و آخرین چیزی که در این قسمت هست میگه که گناهان آنانی را که آمرزیدید برایشان آمرزده شد و آنانی را که بستید بسته شد. دو تا چیز اینجا هست، یکیش اقتدار، یکیش بخشش. اینم از اون آیات سخته که مفهومش یکم قابل بحثه، ولی منظور چیه؟ یک قدرتی هست، یک اقتداری هست که تو اگه باز کنی باز میشه، ببندی بسته میشه، ببخشی بخشیده میشه. این اقتدار خب عیسی مسیح به شاگردان میده و به کلیساش میده. گاهی اوقات ما این اقتدار رو از دست، در واقع عیسی مسیح اومده تا اون اقتدار از دست رفته رو به اونها بده. گاهی اوقات ما وقتی دعا میکنیم، منظورم دعای با داد و بیداد نیست، اقتدار با داد و بیداد فرق داره. امروز تعریف میکردم که در یک جلساتی بودیم در آمریکا، خب خیلی واعظا دوستان اصلا مردم باهاشون حرف بزنه، میگه ایمان، یک انجام میگه ایمان، پا میشه از وسط جلسه میگه هی پاستور گو هید، میگه صحبت کن پاستور، خیلی خوبه همه چی، و داد بزنن. یادم یک نفر خیلی تحریک میکرد مردمو که این کارو بکنن، ولی یک آقای بود اومد، اینقدر ایشون اون اقتدارو داشت، لازم نبود بگه، کسی نمیتونست نگه. یک اقتدار عجیبی بود. و وقت که ما در شفا آزادی یا در دعای بیماران، وقت که با اقتدار میستیم، فرمان میدیم، خدا به موسی گفت چرا ترسیدی؟ اون عصاتو دراز کن به طرف دریا و فرمان بده. آمین. و دریا باز شد.
چیزی که ما احتیاج داریم، کلیسای قرن 21 احتیاج داره اقتدارش رو باز پس بگیره. آمین. و تک تک ما احتیاج داریم این اقتدار رو باز پس بگیریم. اما یک مورد دیگه که اینجا عیسی مسیح به شاگردان میده، همه از هم شاکی بودن. پتروس که حسابی خیانت کرده بود، خراب کرده بود حسابی، و بقیه هم همینطور. عیسی مسیح میگه که ببخشید، بخشیده میشه. نه مرزید، آمرزیده نمیشه. در واقع داره اون بخشش، اون روح بخشش گمشده رو به اونا میده، چون به اونا یاد داده بود که هر کدوم باید غلام دیگری باشید، باید خدمت کنید همدیگر رو. شاید زمانی خوب میبخشیدی، اما الان نمیتونی ببخشی. بیا اون بخشش رو پس بگیریم. آمین. اون اقتدار رو پس بگیریم. من میخوام برای اقتدار و مس دعا کنیم، ولی دو نکته است که فقط اشاره میکنم و بعد دعا کنیم. یک هفته بعد توما میاد و میگه تا من دست نگذارم قبول نمی کنم که او قیام کرده، و مسیح او رو دعوت میکنه، میگه بیا انگشتاتو بذار، و توما میگه که ای خدای من و ای خداوند من، و به توما میگه که تو دیدی و ایمان آورده. بعد بهش میگه بی ایمان مباش بلکه ایمان داشته باش. در واقع ایمان گمشده توما رو به امیده. زمانی بود ما برای هر چیزی دعا می کردیم، اما ممکنه الان یک درد کوچیک هم باشه، فوری، چون هممون ایرانیامون دکتریم دیگه، همه چی بلدیم، انواع دواها، انواع چیزا تو یخچالامون پر، در یخچالامون چرا زود خراب میشه؟ چون همش پر دارو، شربت، اکسپکتورانت و اینجور چیزا. اما انگار اون کودکی ایمانمون رفته، نه؟ که باور داشتیم که همه چی خدا شفا میده. آمین. بعضی البته میان برای شفا چون پول ندارن، ولی پول ندارن، ایمانم ندارن. نمیان چون ایمان قوی دارن، میان چون پول ندارن یا ترس دارن. اما عیسی مسیح اون ایمان گمشده رو به توما پس میده، و امروز به جاست من و شما این ایمان گمشده رو پس بگیریم. امیدوارم این اختتامیه برای این چند روز برای همه ما خوب باشه، که عیسی وارد میشه و گمشده های ما رو به ما پس میده. به توما ایمان گمشدهش رو پس میده، و اما به پتروس رو میبینه، میبرتش یه گوشه، چون اونا رفته بودن برای ماهیگیری. داستانش طولانیه. در واقع عیسی مسیح تو تمام این داستان تا کنار دریا میاد که گمشده ها رو بهشون پس بده. اصلا خودشون بودن گمشده های اصلی، اونا رو پیدا کنه، و شما میتونید اون رو با ایمان بگیرید. بعد پتروس رو صدا میکنه، شمون ابن یونا، آقای یونازاده، منو دوست داری؟ من یک تفسیری بکنم. وقتی پتروس پرید تو آب اومد، چون اینجا اسم یونا و یونس تقریبا یکیه، شمون پسر یونس، تفسیر شخصی منه که اونم مثل یونس افتاده بود تو آب، خیس شده بود، از نافرمانی افتاده بود تو آب، و در واقع میگه یونس دوم، آقای یونازاده بیا از اول شروع کنیم. آمین. خانم حسن زاده از اول شروع کنیم، از اثر از اثر. خداوند میخواد که از اول شروع کنیم. و چیزی که به پتروس باز پس داد، عشق اول بود. کلیسای افسوس، مکاشفه 2:5، محبت اولت رو فراموش کردی. و در واقع سه بار به پتروس میگه منو دوست داری؟ بله خداوند. و از او میخواد که دوباره شروع کنم. پس سر پا بیستیم و دوباره شروع کنیم. آمین. خداوند، من میخوام اون محبت گم شده، ایمان گم شده، اقتدار گم شده، بخشش گم شده، مس گم شده، شادی گم شده، آرامش گم شده، حضور گم شده، عیسی گم شده به زندگی من بیاد. و من آمادم خداوند اینها را دعوت کنم. من دعا میکنم که اون چه که در زندگی شما دزدیده شده امروز برگردانیده بشه. دستامونو بلند کنیم، قلبامونو باز کنیم و بگیم خداوندا من آماده هستم. دستای خداوند پر از برکته.
او مزایقه نمی کنه. ایمان، امید و محبت گم شده را امشب به ما میده. هللویا، هللویا خداوندا. ما مشتاق و محتاج تو هستیم. هللویا. خداوندا میخوام اون سلامتی گم شده را بیابیم. و کسانی که مخصوصا مریض هستن همین الان دعا میکنم. با ایمان بپذیرید عزیزان. خداوندا میخوام اون سلامتی گم شدم دوباره بیاد. اون بیخوابی های شب هام از بین بره. میخوام آرامش فکرم بیاد. و من چیزایی رو که شریر از من دزدیده من میخوام باز پس بگیرم. خانوادم رو میخوام باز پس بگیرم. بچه هام رو میخوام از شیطان باز پس بگیرم. ایمانم رو میخوام باز پس بگیرم. چیزایی رو که تو زندگی به خاطر ندانم کاری از دست دادم میخوام اونها رو باز پس بگیرم. چون تو خداوندی هستی که میای تا ما حیات بیابیم و آن را به وفور حاصل کنیم. خداوند عزیز، من دعا میکنم برای همه عزیزانم. من دعا میکنم برای این فرزندان عزیز در این کشور غریب که تو اونها را پدری و شبانی کنی خداوندا. من دعا میکنم که خداوندا کسانی که چیزایی رو از دست دادن در زندگیشون تو به اونها باز پس بدی خداوندا. ما اعلان میکنیم و به شریر میگوییم تو هیچ حق و قدرتی بر زندگی ما نداری، بر خانواده های ما، بر بچه های ما، بر کار ما، بر سلامتی ما. و ما ایستادیم اینجا تا آنچه را که از آن ماست به نام عیسی مسیح باز پس بگیریم. شکر خداوند، شکر خداوند. من عزیزانم رو برکت میدم و به دستای تو میسپارم.